مقابل یارم کعبه استاد زمین وطن ز شرم و حیا و وقار پیرانه گشود دست دعا سوی آسمان گرفت شگفت خونتش پدلم بزیر رب سخنه آفرین یا رب از کرم آسان نمای مشکل من که بار دارم و آزرد جان و خسته تنه نداز حق رسید که در خانه من خندم به نیک مهمان منی در آن مکان مقدس قدم نهاد و بزاد گرفت دست خدا را و دست شیر زمین صلوات گویید بر اهل جهان از عرشی آمده و از بر عرض تهنیه دستور موسی آمده نوح نبی با صد شب از سیر دریا آمده خضر و خلیل و یوسف و داود و یحیی آمده سارا و هاجر مریم و عزرا و لیا آمده خیل ملک سوی سمک از عرشی اعلی آمده حوا و آدم از جنان بر تماشایوشی و یعقوب دان آمده چون شیر حق در بیت حق امشب به دنیا آمده آمد ندا که امشب خدا شکل دیگر ساخته گز پرتوی رخسار و دلم منور ساخته روی زمین را از جنان زیبا و بهتر ساخته دشت و دمن را از گل و سنبل مسخر ساخته و سندس و گل روی آماده بستر ساخته در خانه خود از کرم تخت جگوار چون شیر حق چون در صلوات محمدی معماری کند و از رشته طراحیش جبریل هم یاری کند کلک جهان آرای حق زو نقشه برداری کند و از چشمه فیاض خود زین چشمه ها جاری کند وانگاه خلیل الله را مامور حجاری کند تا خانه را او بناو از گفته باری کند مدت مدیده هم خدا از او نگهداری کند تا در مهین ماه رجب زو نقشه برداری کند تا فاطمه بنت اسد در خانه عزت قدم و از مقدم فرخندش آن خانه شد رشک علم لب را گشود و این چنین گفتا ای ذوالکرم ای خالق ارض و سما و ای مالک لوح و قلم ای آن که ذرات جان
دارد از خانت نعمت درد مرا سنما بیمار هایم علم دریاب قصدگانی یاد صاحب ای دستگیر پیر و جوان یالی مدد سلام ماشاءالله خیلی ببینید سعی سلطان علی سعی سلطان صحت و سلامتی قبیله سید محمد آقا توفیقات و تبصر شادی روح اموات شهوات مؤمنین اموات این جمع بر محمد آل محمد